از تایید کشته شدن زندانیان تا فتنه انگیز خواندن چهره زنان و دختران از سوی رهبر طالبان. پس از دو هفته طالبان نوار سخنرانی هبت الله آخوندزاده در قندوز را همگانی کردند. هبت الله آخوندزاده رهبر طالبان در سخنرانی که در ولایت قندوز داشته کشته شدن زندانیان را در زندانهای طالبان تایید کرده است. رهبر طالبان در این نوار صوتی گفته است که گزارش ها از کشته شدن زندانیان بدون حکم دادگاه در برخی زندانهای طالبان برای او رسیده است و اکنون تمام عاملان این کشتار از وظیفه برکنار شده اند. بندیان یا محکمه پا اجازه مرکده که بی اجازه نه در محکمه بی اجازه مرکده مخ کی جهات کی پا وقت کی ارشدی دا بندیان مرا کول خونو بیا د بیخه کړی دا په کارو چې محکمه اجازه اخیستی وای دای ولی بندیان مرا کول کړ نو همه شرته وویل شوه چې تا ولی دا خلک مړ کړه دو زنه هم په خبر زما انډیوالانو کړي. بر بنیاد آمارها اکنون 23,000 تن در زندانهای طالبان زندانی اند و از این میان 1,000 تا 1,100 تن در زندانهای طالبان محکوم به اعدام اند. 600 تا 700 تن محکوم به اعدام و حدود 400 تن دیگر محکوم به قصاصند. همزمان با این فعالان حقوق بشر که پیشینه زندانی شدن طالبان را دارند، روایت های تلخ از رفتار طالبان با زندانیان دارند. در زندان های طالبان از شکنجه های وحشتناک روحی و جسمی اینا کار می گیرند بر علیه زندانیان، خصوصا زندانیان سیاسی و در مواردی حتی در زندانهای طالبان بر زنان تجاوز صورت گرفته و هیچ گونه مسئولیتی ندارند. این در حال است که ملل متحد در گزارش وضعیت حقوق بشری در زندانهای طالبان را نگران کننده خوانده و پیش از این نیز نگرانی ها از بدرفتاری و شکنجه زندانیان از سوی طالبان با موجی از واکنش ها روبرو بوده است.